بسم الله الرحمن الرحیم. آخرین موضوعی را کار کردیم HTML ایمیج بود. خب در قبل از HTML ایمیج لینک ها را کار کردیم که لینک ها یک موضوع خیلی مهم بود، ولی یک لینک در این قسمت ماند است. ما متوجه نشدیم کار میکردیم، تشریح کردیم، گفتیم ریکرسیو لینک یا نیمن کور لینک. این لینک ها چه قسم لینک هاست؟ اینا در حقیقت هر کدامش که سر از این کلیک میکنید در خود این صفحه به قسمت دیگه لینک داره. این چی میگن؟ ریکرسیو لینک یا نیم اند کور لینک. خب این چه قسم به وجود میاد؟ میم یک صفحه وب پیج به وجود میاریم، نوشته میکنیم HTML و تگ HTML بسته. تگ بادی دوباره پس تگ بادی را بسته میکنیم. خب یک مقدار نوت نوشته میکنیم اینجا. خب این تکست در این قسمت قرار میده. صحیح است نی؟ یعنی قسمت تکست قرار داده. این مقدار یک چیز زیادتر میکنیم، یک چیز کنترل سی در اینجا پیست میکنیم. این مقدارش زیاد میکنیم که برای ما اسکرول بده در اینجا. یک اسکرول پیدا شد. یا را پاراگراف بندی میکنیم، مثلا اینجا نوشته میکنیم پاراگراف اول. تگ P1 دوباره پس تگ P1 اینجا بسته میکنیم، مثلا در این قسمت بسته. خب تگ P دیگه P1 نه، تگ P پس اینجا بسته میکنیم. اینجا سلش یک تگ P مثلا این خوب بسته شد در اینجا، نه این که بسته شد این قسمت رو بریک میکنم. دوباره تگ P در اینجا باز میکنیم، تگ P شروع و تگ P در این قسمت بسته میکنیم. و تگ پی را باز هم از این قسمت شروع میکنیم، در این قسمت را بسته میکنیم و یک تگ پی دیگر میرم در این ساحه بسته میکنیم. باز هم یک تگ پی میرم مثلا در این قسمت بسته میکنیم. یک تگ پی مثلا در این ساحه میگیریم. قسمت بسته یک تگ پی مثلا در این قسمت یک تگ دیگه هم برش میگیریم. بس میرم اینجا بسته. خب مطلب در اینجا چی است؟ پی بسته. یک بار صفحه را سیو میکنیم. اینجا هم index .html را ریپلیس میکنیم به روی دسکتاپ. کنترل اس یک بار رن میکنیم. یه ببین نوشته ما پاراگراف بندی شده، ولی برای اینا هدینگ رو در نظر میگیریم، مثلا افغانستان، پاکستان و غیره چی در نظر بگیریم. اینجا میایم مثلا اینجا یک کار دیگه میکنیم که یک تگ پری در نظر میگیریم. پری چی میگه؟ فاصله میگیریم. اینجا یک تگ پری در نظر میگیریم. پری اینا قدر فاصله بر نظر میگیریم. دوباره پس تگ پری را در اینجا بسته میکنیم. سیو میکنیم. صفحه را گل رفت. خب این فاصله هم در اینجا باشه. اینی پاراگراف هم مثلا یک عنوان برش میتونیم. در این قسمت میریم H1 تگ H1 و در این H1 نوشته میکنیم مثلا افغانستان. دوباره پس تگ H1 رو بسته میکنیم. خب اینی هم چی شد؟ چیز افغانستان. یک بار سیو میکنیم.
این عنوان از افغانستان و متنش همین شکل پاراگراف ها را یک عنوان برش میگیم H1 نیم مثلا ایرای H3 در نظر میگیرم H3 ویرم H3 نمای خود شد مثلا برای تا کدام قسمت تا این پاراگراف اینی پاراگراف دیگر هم این چیز برای در نظر میگیریم وقتی که مطلب چه خوبتر بفهمیم این تا چیز اینجا انتر میکنیم اینجا باز هم تاگه H1 پس بس نکنیم خب در این مثلا پاکستان نشته میکنیم پاکستان ایران H3 در نظر بگیریم چیز خودتر شد باز افغانستان چی از پاکستان خود دو عنوان فیلم در نظر گرفتیم باید بشه دیگرشون به شکل ترتیب کنیم من میخوایم یک لینک به وجود بیارم که سر از اون لینک کلیک کنم برای ما کرسر مرا در قسمت پاکستان قرار بده یا کرسر مرا در قسمت افغانستان قرار بده اون یک لینک میخوایم به وجود بیارم این از طریق چی به وجود بیارم از طریق یعنی ایرا لینک نیمانکار میگم مثلا من اینجا یک لینک ایجاد میکنم میگم تاگ A شروع تاگ A فاصله href مساوی با دبل کوتشن لینک شده اینجا فعلا مشخص نمیکنم با چی لینک داشته باشه و در متنش نوشته میکنم مثلا افغانستان سیسنی افغانستان نوشته میکنم دوباره پس تاگ A را بسته میکنم تاگ A را پس بسته کردم این در اینجا لینک گرفته سیسنی این متنش است که افغانستان نمایش داده میشه لینک شده تا هنوز لینک نشده اینجا ما یعنی از طریق نیم یک لینک با وجود میاریم بعد از اون اینجا یعنی معرفیش میکنیم خب اینجا افغانستان کجا بود این قسمت پس دیگه چی کار میکنیم اینجا میایم باز یک تگ A شروع تگ A شروع اینجا نوشته میکنیم نیم صحیح نیست خب مساوی با دبل کوتشن برای یک نام میدم نام مثلا میتونم وان مثلا نوشته میکنم دبل کوتس خلاص قوس بسته اینجا یک نام برش دادم نیم مساوی با A مساوی با یعنی تگ A شروع اینجا باز برش اشرف نوشته نمیکنیم اینجا نیم استفاده میکنیم چون این نیمانکار است نه یک نام برش معرفی کردیم نام معرفی کردیم دوباره این میره پس بسته میکنیم یعنی قسمت تگ A را بسته میکنیم تگ A پس بسته یک بار پیش چیزی که سیو کنیم این عنوان هم معرفی میکنیم در این قسمت یک بار کنترل اس اینجا میبینیم که چی شده لینک با وجود آمده ولی فعلا اگه سر از کلیک کنی کار نمیکنه صحیح کرسر که میره لینک با وجود آمده ولی فعلا این در افغانستان نمیره یعنی افغانستان برای ما کرسر در این قسمت قرار نمیده پس چطور کنیم که لینک به افغانستان بگیره اینجا خب متنش افغانستان شده میایم در اینجا در قسمت A href یک لینک با وجود بیار با لینکی که من نام برش چی داریم؟ وان نام داریم یک کنترل اس یک بار سفر داریم حالا بسازی کم کلیک کنید اتومات برد یعنی این طرح در این قسمت قرار میده یعنی یک لینک فعلا با وجود آمد چون افغانستان فعلا در کدام قسمت است در اون صفحه که خود علمی چیز وجود داره این باید کمک زیادتر باشه که مثلا در این قسمت ها باشه میریم پایانتر قرار میدیم لینک دیگه ایجاد میکنیم میریم مثلا در این پاراگراف خب سه A نیمش مساوی با 1 دوباره پس A را بسته کردیم در این پاراگراف میریم کلیک با وجود میاریم مثلا A نیم مساوی با عنوان داده اینجا عنوان داره یک عنوان برش میگیریم مثلا 3 2 اینجا نوشته میکنیم ایران دوباره پس C را بسته میکنیم C بسته خب یک عنوان شد در اینجا حالا دیگه چی کار میکنیم خب عنوان ایران شد برای از یک چیز معرفی میکنیم یک نیم برش معرفی میکنیم نیم مساوی با دبل کوت شد مثلا ایران دبل کوت یک نام مثلا برش معرفی کنیم فرق نمیکنه خب دوباره پس اینمی تگ بسته میکنیم A
تگش بسته. این سیو میکنیم کنترل اس، اینجا میایم یک لینک دیگه به وجود میاد. صحیح است؟ اینجا میشه که خارج از پریویو فرق نمیکنه. این قسمت مثلا نوشته میکنم تگ A href مساوی با دبل کوتشن ایران با ایران لینک بگیر دبل کوتشن. صحیح است؟ نوشتهش چی باشه؟ نوشتهش مثلا ایران باشه و دوباره پس تگ A را بسته. کنترل سیو میکنیم. یک بار سفر رفت. ایران آمد. سر از این کلیک کن. چی میگه؟ میگه this page is not found. این پیج پیدا نکرد. ولی پیج این ما معرفی هم کردیم. صحیح است؟ در خود صفحه است. ایران href با ایران. اینجا باید چی را قبول کنم. میگه که در بطری چه قسم کار شد. در لینک میریم. اینجا سر که چی گفته؟ تارگت برش معرفی. تارگت البته نیم. تارگت از دیگه چیز است. لینکس خب URL تایپ میشد که اونمو یاهو گوگل بود. دیگه ای که یا مدرس مکمل و یک چیز دیگه که تارگت. این تارگت در حقیقت کار میکنه که یعنی سر هر لینکی که تو کلیک کنی و لینک در یک پیج نو میاره. مثل که بعضی لینک ها در اینترنت سر کلیک کنی یک پیج نو برات باز میشه. این تارگت که است اونمو توی کار میکنه. اینجا بیریم که اب چیز کار کرده برای ازو سیکشن نیم مساوی با تب ای نیم مساوی با تبس و باز یوزیفول تبس سیکشن. در حقیقت سنتکس عمومیش به این شکل است که کار کرد اگزامپلش. صحیح است؟ یعنی این شکل دیگه لینک است که اونجا اشرف نوشته نمیکنی، نیم نام برش میدی، بعد از باز اونمون نام در این قسمت معرفی میکنی. سال که اینجا باز معرفی کرده A href مساوی با دبل کوتشن تبس. خب یک گپ دیگه که هست که یاد ما رفتم چی بود؟ هش بود. هش چی میکرد؟ هش در حقیقت اشاره به خود صفحه میکنه. بیشتر اینجا مسیج میداد که صفحه را پیدا نکرد، نه ریلود نتونست. اونم مشکل از چی بود که ما هش برش تایپ نکرده بودیم. یعنی اینجا نوشته میکنیم که با دبل کوتشن است. نه این قسمت تایپ میکنیم که هش. با دبل کوتشن هش. اینجا هش تایپ میکنیم تا اینکه لینک برای ما ایجاد شد. اینجا سیل کن. گفته که href مساوی دبل کوتشن هش. هش یعنی اشاره به خود اینمی صفحه میکنم. پس میایم در این قسمت اینجا نوشته میکنیم هش. حالا دیگه اون مسیج نمیده که پیج not found. از این صفحه برمو بریم در این قسمت آل سر از این کلیک کن. یا باید اینجا برمون مسیج نتا دیگه. صفحه رو رفرش میکنیم. ایران بگیم یا افغانستان بگیم. یعنی هیچ کس نمایندگی از میکنه که خوان اینجا ایران است دیگه با افغانستان رو بدن باش. اینجا ایران رو باید بکنیم. href اینی رو باید بکنیم. هش. هش ایران. کلیک کنترل اس. میگه این صفحه رو اینجا بکنیم. سر ایران کلیک. حالا در کجا برد ما رو فکس ایران بردیم. این از بیخی فکر که ما در این قسمت قرار داریم. یا کتاب اینترنتی میشه. سر از کلیک کن تو رو به ایران برد. فکس ایران آورد. حالا اگر دگاه باشه باز تو رو در دگاهشون میبره. این تو لینک است. خیلی در اینجا چه قسم آمده؟ مطلب ما در این است. یعنی اصلا هدف اینجاست. کی خیلی تو جور شده. سر از کلیک میکنیم. سر از کلیک میکنیم محتویات در اینجا برات نشون میده. اینجا از دیو ها استفاده شده. دیویژن شده. تقسیم بندی شده. این دیو میگه که دیو باز کار میکنه. این از طریق تیبل هم میشه و از طریق دیو هم میشه که بیشتر یعنی سرعت دیو بیشتر از نسبت به تیبل. یعنی اگر ما از طریق تیبل کار کنیم سرعت وبسایت کم میشه نسبت به اینکه ما از طریق دیو کار کنیم. پس حالا که سر هر کدام مثلا سر لینک کلیک میکنیم محتویاتش اینجا برات نشون میده. اینجا دیویژن شده. هیچ تقسیم بندی شده. این صفحه این لینک بود که قبلا یادم رفته بود کار میکنیم فعلا کار کردیم. یک چیز دیگه که در لینک مانده بود تارگت است. تارگت در حقیقت کار میکنه که مثلا گفتیم بعضی سایت های اینترنتی دیده باشین سر از که کلیک کنید ببینید کلیک کن این خب باز نشد و مجرد که یک لینک کلیک میکنی اتومات اینجا یک پیج دیگه برات باز میشه. اینمی چه قسم اینمی چه قسم باز میشه برای اونم لینک تارگت داده شده. تارگتش چی است؟ صفحه اندرسکور بلانک. صحیح است؟ اینی خود کمند تارگت است. تارگت اندرسکور
بلانک مساوی با دبل کوتشن لینک فهمت همون چیز از href مساوی با اینجا همون آدرس مطلق تایپ میکنیم http://www.wschool.com این رو تایپ کردی حالا چی تایپ میکنی دبل کوتشن اینجا سلش شده وقتی که کدام پیج مشخصش بخوای بری بعد از دبل کوتشن نشون میکنیم تارگت مساوی با دبل کوتشن اندرسکور بلانک همین کار میکنه خب مثلا یک لینک اینجا وجود میره href مساوی با دبل کوتشن http://www.google.com یک آدرس مطلق شده .google.com اینجا میتونی که /image هم نوشته کنی خواهیش ایمیج نوشته نمیکنیم پس دبل کوتشن اینجا چی نوشته میکنیم اینجا نوشته میکنیم تارگت مساوی با دبل کوتشن اندرسکور بلانک اندرسکور بلانک مطمئنی بلانک اسپیل اندرسکور بلانک سیسنی و یک تکس هم اینجا داره دیگه تکس هم باید نوشته کنی باش دبل کوتشن هم میتی برش تک بسته اینجا نوشته میکنیم که visit Google visit Google دوباره تک این را پس بسته خواهید اگر سیو کنیم کنترل S یک بار صفحه را رفرش میکنیم سر از کلیک کو سایی که جوتمو تک پیج دیگه باز میشه صفحه دیگه باز کنیم ولی اینجا اگر یک کار کنیم که یک لینک دیگه هم وجود بریم یک لینک دیگه وجود بریم مثلا این را گوگل نمیگیریم این را مثلا gmail.com میگیریم gmail.com صحیح تارگت برای مشخص نمیکنیم یا یک سایت است وام تارگت برای مشخص نمیکنیم نوشته میکنیم مثلا visit gmail را کنترل سیو میکنیم یک بار صفحه رو رفرش لینک دیگه به وجود آمد یک بیارم تایپ میکنیم که امی بریکر بیار تایپ میکنیم که بریکر خب سعی کو سرازی که من کلیک کنم صفحه ما پیدا کدام صفحه است صفحه ایندکس است نه سرازی که کلیک کنم از صفحه خارج شد صفحه هم صفحه است یعنی من پاس بک میکنم از صفحه خارج نشد ولی اگر سرازی کلیک کنم اتوماتیک پیج دیگه برمیاد چرا گوگل باز کنم در چیز دیگه در صفحه دیگه باز کنم در یک تب دیگه در یک تب دیگه باز کنی اونم چطور به وجود میاد از طریق تارگت از طریق تارگت هم یک چیزی میشه این بسیار یک موضوع مهم بود که فراموش شده بود برای خودم میگفتم خب دیگه که باش ساده است اونم نیم دادی برای تب و این تکرار شده صحیح اینجا href باز http اون چیز موضوع ایمیج هم بود کار کردیم در ایمیج چیز نمونده میریم سر تیبل در حقیقت یک جدول میتونیم ما در چی بسازیم یک جدول میتونیم در HTML بسازیم این در صفحه وب پیج خود در وب پیج خود میتونیم یک تیبل داشته باشیم یک جدول داشته باشیم اینجا گفته که HTML تیبلز یک مثال شد مثلا اپل اینقدر بنانا اورنج عدد صحیح یک تیبل حالا تیبل از طریق چی به وجود از طریق کدام تگ به وجود میاد how to create table in an HTML در HTML تو تیبل ساخته میشه اینجا تگ تیبل داریم تگ تیبل باردر رو برش مشخص میکنیم مثلا باردرش یک صحیح است طریق تگ خود تیبل اینجا چند چیز خیلی مهم است یک کانسپت خیلی مهم است که باید بفهمیم یکی تگ تیبل است که تیبل با وجود برای ما با وجود میاره یکی تی آر است تی آر یعنی تیبل رو تی دی یعنی تیبل دیتا من یه اکسل برات نشون میدم بازم رو جوش میکنم خب در اینجا اگر تیبل بگوییم فرض کنید این ساحه یک تیبل است این یک جدول است این فرض کنید این یک جدول شد صحیح است یک جدول شد ما وقتی که تگ تیبل تایپ میکنیم پس تگ تیبل بسته میکنیم در حقیقت این یک جدول به وجود آوردیم ولی فعلا این کالم بندی و رو بندی نشده این چطور رو بندی و کالم بندی میکنیم اینجا تگ داریم برش باز تگ تی آر و تگ تی دی است تی آر چی رو میگه تی دی چی رو میگه سعی کنید تگ تی آر تایپ شده بعد از باز تگ تی دی تایپ شده
صحیح نیست؟ این چه قسم چی معنا میده؟ تگ تیار که تایپ شد به این معنا که یک رو در اینجا ساخته شد، یک رو ساخته شد. تگ تیدی که تایپ میشه به این معنا که در این رو یک کلم ساخته شد، در این رو دیگه کلم، دیگه کلم، دیگه کلم. ولی اینی رو یک رو است. این رو بیام تقسیم شد، بیام تقسیم شد، بیام به چندین قسمت تقسیم شد. صحیح نیست؟ حالا روی دیگه که ساخته میشه تیار دیگه، یعنی یک روی دیگه ساخته شد. این روی دیگه باز تیبل دیتا که داخل می داشته باشه، تیدی. تیبل دیتاش کدام است؟ در حقیقت کالمش است. تیار تیبل رو، تیدی تیبل دیتاش میشه. صحیح نیست؟ این تقسیم بندی میشه. حالا اینجا ببینیم که چطور ساخته میشه. تیبل اگزامپل. خب گفته که از طریق a table is divided into row with the tr از طریق تگ tr میتونیم ما تیبل رو به وجود بیاریم و سل ها یا کالم ها از طریق تگ td به وجود میاد. td تگ میایم حالا یک تیبل جور میکنیم. خب نوشته میکنیم تگ یک تگ میگیریم برای تیبل، تگ تیبل شروع و تگ تیبل دوباره پس ختم. خب تگ تیبل چرا پس ختم میکنیم؟ وقتی که اون یک محیط برای ما ایجاد شد، حالا که یک محیط ایجاد شد در اینجا روها را با وجود میاریم، روها را توسط تگ تیار با وجود میاریم. تگ تیار شروع دوباره پس تگ تیار را بسته میکنیم. یک رو فعلا ما ایجاد کردیم، یک رو فعلا ایجاد کردیم. مثل از است که در اکسل آمدیم تیبل جور کردیم، تیبل جور کردیم، حالا یک رو را جور کردیم. یک رو را چه قسم جور کردیم؟ به شکل یک رو جور شد. حالی که من این رو را تقسیمات کنم به شکل یک رو یک تیبل دیتا، این دیگه تیدی، این دیگه تیدی، به این شکل دیگه من این تقسیم بندی میکنم. متوجه شدید بچه؟ خب پس چه قسم تقسیم بندی میشه؟ از طریق تیار و تیدی. اینجا میبینیم خیلی ساده گپ است. خانشته میکنم تگ تیدی، یک تگ تیبل دیتا شروع، تگ تیدی پس بسته میشه یا پیرشون محتویات که خود داره. دی تیدی چی نوشته میکنم؟ دی تیدی مثلا نوشته میکنم آیدی. صحیح میگم مثلا نوشته میکنم که student آیدی نوشته میکنم. یک کنترل دی دیگه از میگیرم، دوپلیکیت، یک تیدی دیگه اینجا نوشته میکنم که مثلا student آیدی نه، student name. student name. مثلا student f name. صحیح نیست؟ student مثلا ایره جندر میگیم student جندر. صحیح نیست؟ یا با وجود آمد یک رو است دیگه، ایره کلش یک رو تایپ میکنم. این مثل ازی است که این یک رو را مجبور کرده بودم. اینی شد آیدی، اینی شد نیم، اینی شد فادر نیم، اینی شد جندر. حالا اینجا میشه که آدرس و دیگه که پشت تایپ کنیم. خب من اینجا یک چیز دیگه هم تایپ میکنم. خب پیج تایپ کنیم، امیر یک بار سیو میکنیم. کنترل اس یک بار صفحه خود رفرش میکنم. این به وجود آمد. سعی کن اینجا به وجود آمده. اگر من کلش سلکت کنم به وجود آمده. ولی چرا خیلی نشانش نمیده؟ بخاطر که باردر نداره. باردر برش ندارم نی. در اینجا من باردر دادم برش. باردر دادم نی. ولی اینجا باردر ندارم. پس چطور باردر میدیم برش؟ اینجا نوشته میکنیم. اینجا خود تگش به نام باردر داره. میبینیم اتریبیوت باردر داره. باردر مساوی به 1. این واسه پکسل اندازه میشه، بر پکسل داده میشه. اینه برای چی باردر میتیم؟ برای تیبل باردر میتیم. باردر رو برای یک رو نمیتیم، باردر رو برای کل تیبل میتیم. خب میگم باردر از این مساوی به دبل کوتشن مثلا 1 پکسل باشه. دبل کوتشن کنترل اس حال میبینیم صفحه یک بار رفرش. صحیح شد؟ باردر به خود گرفت. خب اگر بخوایم مثلا ما اینا رو دیگه ریکوردر را انسرت کنم، اول خود یک بار یک کار میکنم که اینمی وید از زیر کمک زیاد میکنم. مثلا میبینید که استودنیم آره یه آتو فت تو کانتنت است، یعنی فت به محتویات است. خب در میاد درست است، باز میشه که یعنی وید از زیر کم زیاد هم کنیم. خب اگر من یک ریکورد بخوایم در این انتری کنم چه قسم انتری میشه؟ بعد یک روی دیگه این خو هیدر رو شد، این خو روی عنوان شد نه، در اینجا خب من چیز اضافه نمیکنم. باید من یک روی دیگه جور کنم که دو رو مثلا نوشته کنم یک نفر است، آیدی نمبرش یک، نامش علی است، فادر نیمش این چیز، جندرش هم میل است. پس در اینجا میایم یک تی آر دیگه میگیریم. اسمی روی دیگه را جور میکنم. تگ تی آر شروع، پس تگ تی آر بسته. روی دیگه را جور کردم. در روی دیگه هی کدام دیتا ها را تو وارد میکنیم. میگم یک تگ تی دی باشه و تگ تی دی را پس بسته میکنم.
دی تگ تیدی خیلی چی نوشته میکنیم؟ ما اولین فیلد ما چی بود؟ استودنت آیدی بود. اینجا نوشته میکنم آیدی نمبر 1. کنترل دی دوپلیکیت میگیرم، اینا نوشته میکنم بادو نیم است دیگه نه؟ نوشته میکنم میگم نام ازی علی است. کنترل دی بعد از چی است؟ فادر نیمش. اما درست؟ فادر نیم. فادر نیم ازی مثلا احمد است. کنترل دی جندرش مثلا میل است. مطابق به پیش میریم دیگه نه؟ چون ما هیدر عنوان قبول کردیم. این روی دوم است. کنترل اس ایرا آدمی ریکارد میشه. صحیح نه؟ اگر بخوایم روی دیگر را وجود برم یعنی روی دیگر ریکارد انتری کنم این چه قسم میشه؟ باز اینجا تیار تگ تیار میگیرم نیست؟ تگ تیار شروع پس تگ تیار بستن خب در اینجا باز تگ تیدی و پس تگ تیدی رو بستن خب در اینجا باز این گپ چون آیدی نمبر 1 است نیم مثلا علی احمد است نیم کمال کنترل فادر نیم مثلا احمد است جندرش مثلا میرسه کنترل سه و همین شکل ریکاردات داخل انتر شدن سفر رکشن حالا وید اگر بخوایم کلان کنم وید مربوط چی میشن؟ اینی یک در حقیقت یک تیدی است نه؟ یعنی خود علی که در حقیقت یک تیدی یک تیبل دیتا است یک سل است وقتی که ما اگر در اکسل بیایم سعی کن این بسیار ارتباط با اکسل داره در اکسل اگر ما این یک سل نیست یک سل اندازش رو بخوایم کلام کنم آیا از کل کلام کلام میشه یا نمیشه؟ میشه نه؟ اگر از یک رو را بخوایم کلام کنم آیا از کل رو کلام میشه یا نه؟ این موضوع ما در HTML هم داره این موضوع حالا اگر ما در اینجا بیایم اینمی قسمتی که علی نوشته است بخوایم کلام از زیر کلام بسازم اینمی ریکاردهای دیگی که در زیر کلام علی نوشته میشه کلش در مجموع کلام میشه یعنی کلامش کلام میشه این چه قسم کلام میشه؟ واید برش مشخص میکنه تیبل واید صحیح نه؟ برای تیبل واید مشخص میکنه اینجا ببین سل 1 و سل 2 این باردرش اینجا گفته که تیبل باردر 1 پیکسل تی آر و تی دیش باشه روی 1 سل 1 این رقم یک مثال برش داده اینجا مثلا ببین تی اچ هم عیناً مثال اونم تی دی را میده عیناً کار تی دی را میده این یک مثالش آورده خب کل تیبل برای ما دینه کار کرده ولی کل تیبل قدر نیست صحیح نه؟ الان مرج کرده رسل کار میکنیم که چطور مرج میشه میخوایم اینمی قسمتی که نیم نوشته است مثلا علی یا در کل اینمی تیبل دیتای نیمه ویدیش کلام بسازم پس چی نوشته میکنم؟ تی دی این نوشته میکنم که واید مساوی بر دبل کوتشن چند پیکسل باشه؟ مثلا 50 پیکسل 50 پیکسل دبل کوتشن صحیح نیست؟ وایدش هم چند هست کنترل اس سفر یک بار رفرش میکنم ایرا ویدش 200 پیکسل میگیریم چون 50 کم بود نشان نمیده داره رو ببین مقدارش زیاد شد صحیح نیست؟ اینا ببینید دیگرش هم کلش به ما اندازه شد اینا میشه که اینجا ما مثلا چیای خالی رو با وجود بیارم یعنی سل های خالی رو با وجود بیارم کلمه‌ای که هیچ نوشته درش نداشته باشه خیلی چی تو با وجود میارم بازم میریم در این قسمت نوشته میکنیم تگ تی آر خب آیا اینا میشه که بعد از اون با وجود بریم این خود تیبل رو برای ما با وجود میاره نه دینامیک دو کالم یعنی دو کالمی که دارید یک کالم دو کالم سه چهار کالم است سه رو است میگم دینامی سه رو در حقیقت دو کالم دیگه با وجود بیاره که خالی باشه این چه قسم با وجود بیاره در کدام ساحه این یک تیبل رو است یعنی این تیبل رو کدام تیبل دیتا داره یک تیبل دیتاش استودنت آیدی است یک استودنت نیم یک استودنت فادر نیم و یکم استودنت جندر آیا نمیشه که یک دو تا تیبل دیتا دیگه خالی به اینسرت کنم میشه نه پس در تیبل روی که اینی چیزا را کرده خود اینی تیبل دیتایش است میشه که من یک دو فیلد دیگه اضافه کنم خالی و کدام از استودنت آیدی استودنت نیم صحیح نه فادر نیم آیدی اینجا میایم دیگه تیبل دیتا اضافه میکنم تی دی شروع و دوباره پس اگه تی دی را بستن اگه تی دی بستن اینا رو برای ازی وید مشخص میکنم مثلا میگم وید ازی مساوی با دبل کوتشن 150 پیکسل باشه حالا که اگر وید مشخص نکنم چی کار میشه هیچ وید مشخص نمیکنم دفعه اول
ببین که چی حالت رخ میده. این از سفر یک بار رفت میده. نشان میده که برمو نشان نمیتونیم. پس چی میکنیم؟ برای ازی ویت مشخص میکنیم. اینجا میم نوشته میکنیم که ویت مساوی با دبل کوتشن x به 50 px. سفر یک بار رفتش میده. سایسنی یک خالی به وجود آمد فعلا. چرا دو تای دیگر برای ما به شکل سل نآورده؟ بخاطر که در تیبل روی از اینا ما تیدی دیگر اضافه نکردیم. حالا در اینجا یک تیدی دیگه هم اضافه میکنم خالی. او چه قسم اضافه میشه؟ چه رقم؟ عین شکل عین چیز کنترل دی میگیرم. خلاص؟ این کنترل اس یک بار سفر رفت. یا به وجود آمد. حالا در اینجا ضرورت داریم. اگه کدام تا دیگه میخواستید دیگه میشه. خب این در تیبل روی اول بود. تی آر اول که اینی تیبل دیتاهاش بود. در تی آر دوم اگر بیم اینی تیبل دیتاهاش هست. صحیح نیست؟ اینجا ببین علی است، احمد و میر ولی دیگرایش خالی است. اینجا نوشتن میکنیم اگه تی دی میشه که از کافی بگیریم نوشتن نکنیم. اینجا کافی بگیریم. از این کنترل سی کافی بگیریم. اینجا بیا پیست. کنترل بی بازی اگر کنترل دی کافی بگیریم. سیو کو یک بار بیا سفر بکنیم. سلبندی شد نی؟ یه دیگه شما این چیز کافی بگی خلاص. میگم کنترل دی پیست میکنیم و کنترل دی کافی. کنترل سی دوبلیکیت بازش. بس